جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه. يظل يجيء إلى ربوة قرار، ويسمو ذا مرتضى. فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغى الشهوى. إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطاه. تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. عزیزان گرانقدر، قسمی که شما دیدین لله الحمد افر چای حمیق به پایان رسید و الحمدلله رب العالمین که بسیار هاب و شدتش به میگفته مردمای خود قریه همون رگ هاب پیدا شد و هاب به شدت بلند شد و لله الحمد. حالا که اندازه‌گیری گیری کردن، عمق آب تقریبا به 12 متر رسید، یعنی 12 متر آب رسیده و چاه تقریبا بیش از 70 چند متر کنده شده. و در اینجا دیگه لله الحمد اینمی مردم را که ما فعلا در بام مسجد قرار داریم، اینمی مردم را که قریه را که شما میبینین به تعداد بیشتر از 150 یا 200 خانه که هست، انشالله از اینجا مستفید میشن. و همچنان ما فعلا در بام مسجد قرار داریم که اینجا مردم به خاطر وضو کردن یا از این میتونن که استفاده کنن. و ما بمبای دستی از این خاطر استفاده نکردیم که اکثریت بمبای دستی که ببینین عمق چاه بسیار پایین است و در او بمبای دستی خراب میشه و تفلک ها نمیتونن که از جا آب ببرن. از این خاطر ما سیستم سولری را الحمدلله در حالت فعال شدن است که ما سیستم سولری دیگه در نظر گرفتیم که سیستم سولری پلیتاش نصب میشه و انشاءالله او بازک سولری است. فقط اگر پیش بی حبیب جان از او قسمت چاه نلدوانی میشه، آب بلند میشه به خود ذخیره و از ذخیره پس دوباره نلکشی شده در اوجه شیردان هستن که هر کس بیای بدون از اینکه بمبه بزنه و بدون از اینکه مانده و زله شه و شیردان باز کنه. انشالله که بر شما حتما گزارش زورم تهیه میکنیم. آب میایه و مردم میتونه که به صورت بسیار راحت از اینجا آب ببرن. جهان سپاس از کسایی که کمک کردن. شما در جریان هستین که باران رحمت همیشه کوشش میکنه کارهای بنیادی کنه تا بتانیم که ما سیستم را فعال بسازیم که به اصطلاح یک بار مصرف نباشه، یک بمبه را بزنیم و آب بکشیم، یک تصویر بگیریم و خلاص. نه خیر، ما میخوایم که کارهای بنیادی کنیم و سیستم سولری هم آماده شده میره. از او خاطر شما باران رحمت پروژهش تمویل کنین تا ما بتونیم به اکثریت مردم برسیم. اینجا وکیل صاحب هم همراه ما است، ملک صاحب که اینا دین روز هم خودشان گفتن که اکثریت مردم آمادگی زیر گرفته بودن که از این قریه کوچ کردن نسبت به نبودن آب. دیگه صحبت کوتاه کرد وکیل صاحب باز میکنیم. وکیل صاحب خوب است ان شاء الله. سلام علیکم جان تنجور خیر و خیر. امروز درباره چاخ و خیر. شکر از مهربانی جان سپاس از بنیاد
خیریه شما انشالله تقریبا اگر 100% نگوییم دیگه فعلا 100% و مشکلات ما حل نشده و باز یعنی یک دنیا تشکر که شما از همکاری شما دیگه خدا کنه که یک اندازه کمک دیگه هم اگر شود که یک دو چای دیگه هم برای ما زده شد که تیزی سی چون به خاطر قرار خود شما میبینین اون تا از اون سر تا این سر هم در دری کوه بالا کردن مشکل است که اگر یک چا دونمونجا زده شد یکی دیم بالا سر زده شد دیگه انشالله خوش میشیم. فعلا هم تشکر هزارو بار و از برادران بازم خواهش میکنیم که تا که واسیشان میرسه یک همکاری و کمک کنه. تشکر مهربانی خیر بینید. عزیزان گرانقدر حتما افتتاحش داشته باشیم. حال فعلا سیستم سولار حالت آماده شدن است. شما ببینین پلیتایی که به اینجا گرفته شده تقریبا 4 پلیت است که به حساب خودشان تکنیکی 350 میگن که باز دو بخش از خود انجینیر صاحب انشالله معلومات میگیریم دیگه. توکل به الله، امیدوار هستیم که انشالله یک روشنایی، یک رفاه و سعادت در وطن ما بیاید تا ما بتانیم که کارهای بنیادی را انجام بدیم و خدمت بزرگ بر هموطنان خود کنیم. جان سپاس. انشالله از بیرون شدن آبم تصویر میگیریم، بر شما ارائه میکنیم. هموطنان خود انشالله خرسندیشان میبینیم. موفق کامگار باشید. السلام علیکم و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. این جانب نعمت الله، باشنده قریه نواباد و ولسوالی محمد آقای ولایت لوگر، از باران رحمت تشکر میکنیم که اینا آمدن در اینجا برای ما چا کندن و چا انشالله کامیاب برآمد. امی سبب چای جا شد که ما مردم از کوچ کردن خلاص شدیم. اگر یک قو نداشتیم شاید ما کوچ میکردیم. بیخی دی منطقه نبود. حالی تقریبا از یکان 1.5 یا 200 فامیل پردیش دیمی چای انشالله میشه. وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود